افتتاح سوم مجلس در 27 شعبان 1333 مبارک باد. ای اهل ایران مجلس مبارک، در شهر تهران مجلس مبارک. هرچند بسیار زحمت کشیدیم، حرف بد و خوب هر جا شنیدیم، از بهر مجلس هر سو دویدیم، آخر نمردیم امروز رو دیدیم. چون ماه تابان مجلس مبارک، امروز تهران رشک جهان شد، دارالخلافه باغ جنان شد. گلبانگ شادی بر آسمان شد، یعنی که مجلس کرسی نشان شد، کرسی نشینان مجلس مبارک. این دفعه مجلس تغییر کرده، اخلاق ملت توفیر کرده، خوابی که دیدم تأثیر کرده، آن خواب را شیخ تعبیر کرده. بر اهل عرفان مجلس مبارک. فالی گرفتم در نیمه ماه، از حال مجلس با شاه جمجاه. این شعر حافظ آمد به ناگاه، عیشم مدام است از لعل دلخواه. گفتم غزل خوان مجلس مبارک، ای اهل ایران شادی نمایید، خود را به مجلس عادی نمایید، شرع خدا را هادی نمایید، فی الفور قطع وادی نمایید. بر جمع حیران مجلس مبارک، در کار ملت ضامن وکیل است، این مملکت را آمن وکیل است، هفتم وزیر است ضامن وکیل است، بر کرسی عدل ساکن وکیل است، هان ای وکیلان مجلس مبارک. سررشته ما گر نیست معلوم، گردد ز مجلس این دفعه مفهوم. یا زنگی زنگ یا رومی روم، ایران مظلوم سلطان معصوم. بر اهل وجدان مجلس مبارک. داریم امید ایران شود خوب، قزوین شود خوب، زنجان شود خوب، کرمان و یزد و کاشان شود خوب، تبریز و رشت تهران شود خوب. بحر خراسان مجلس مبارک. روتر نوشته افواج آلمان گشتن از صدق بعضی مسلمان، کردند اقرار بر شرع قرآن، از این بشارت ای اهل ایمان. گویی چندان مجلس مبارک، می گفت دیشب شمس المعالی، حزب دموکرات با اعتدالی، دادند یکسر تغییر حالی، دارند بر سر افکار عالی. زان فکر پنهان مجلس مبارک. خورشید اقبال رخشنده بادا، شیر ترقی غرنده بادا، نور تجدد تابنده بادا، شاه جوانبخت پاینده بادا، مشروطه خواهان مجلس مبارک.